پورتال باز شد. آها. هر چیزی که مشاهده میکنی بگو. زندگی هشتمته؟ مصر رو میبینی. خب این جسم من انگار با جسمی که تو مصر داشتم یکیه. آها. خب اونجا مومیایی شدی؟ آره. به خاطر همین نشان رو برات گذاشتن؟ آره. کی گذاشته این نشان رو؟ پدرت. خیلی عالیه. پدر و مادرت آگاه بودن، میدونستن که تو در این جسم قرار و جسم تو مومیایی کردن، درسته؟ خیلی خوب. تعریف کن. من زودتر از پدر و مادرم مردم. آها. و اونا خیلی عاشقم بودن. تک بچه‌شون بودن. درسته؟ به خاطر همون میان مومیایی میکنن، به خاطر عشقی که بهم داشتن. ولی نمیدونستن که تو چه دهه‌ای دوباره قرار برگردن. خب اون دهه و اینا رو خودت انتخاب میکنی. روح که آزاد میشه خودش انتخاب میکنه که دوباره بیاد توی همون جسم. البته پس جسمت مال مصر و همین جسم بودی، درسته؟ خب دیگه چه اطلاعاتی داری؟ میتونی بگی توی چه دهه‌ای توی مصر بودی که مومیایی کردن؟ خیلی قبله. سال 800 میلادی؟ خیلی خوب. خب الان چی داری مشاهده میکنی؟ میتونی برامون توضیح بدی؟ خودمو میبینم. خب دارم راه میرم. کجا هستی؟ یه بازاره. گرمه هم. توی مصری؟ آها. خب تعریف کن. نجوم. خب من دختر بودم اونجا. خب بعد انگار یه سری چیزای مرتبط با نجوم کار میکردم. مطالعه میکردم، خیلی علاقه داشتم بهش. خب جالب، من تو این زندگی من نجوم خیلی دوست دارم. خب میتونی فکر کنی که رسالت روحیت میتونی نجوم و ستاره شناسی و استرولوژی باشه، یعنی بری دنبال این مباحث، درسته؟ چون جسمت همون جسمه و قطع به یقین میخواستی ادامه بدی اون رو و اونجا نیمه کارمون چون مردی. آره خیلی علاقه داشتم. خب